الحمید. یا ایها النبی حرض المؤمنین علی القتال. صحابه بودند، شاگردای پیغمبر علیه السلام است، با مجرد آواز کلگی آماده بود. آماده طور نه، در مسلم شریف حدیث خوانده، در حالت جماع و همبستری آواز پیغمبر را شنیده برآمده بدون از اینکه خواهش خود پوره بکنه. او طور مردم است، اما باز هم نیاز به ترغیب و تشویق داره. در مقام جهاد بدون ترغیب و تشویق نمیشه. امروز ما چی کردیم؟ نه خود جهاد کردیم نه ترغیب و تشویق داده تانستیم. از آیت برای ما معلوم میشه که در عین موقعی که جنگ شروع میشه باید قماندان جهاد یک نیروی معنوی را باید به لشکر خود بده، بیان کنه فضیلت جهاد، برش بگه که ای ملت نیتایتان درست کنه، خاص به خاطر رضا الله بجنگه، جنت در دم رویتان است، رضامندی الله در پیش رویتان است، اوش کنه که شما ناکام نمیشه. این از بم اتم که در قوت داره در وجود انسان، خصوصا در وقتی که تو داخل جنگ میشی. این نیرو را در اونو موقع باید بگوی. قرآن به پیغمبری خود میگه یا ایها النبی، پیغمبر علیه السلام حرض المؤمنین، تحریک کو، تیز بساز مؤمنا را علی القتال، به جهاد کردن. فضایل جهاد برش بگو. چرا؟ سرنوشت ملت ها تعیین میشه توسط جهاد. اگر جهاد نباشه او ملت غلام باقی مانده، او ملت ناکام است. ملت که جهاد فقط کار و روزگارش است، شعارش است، او ملت بلنده است، او عزت داره، او مجد داره. این را برش بیان کن. مؤمنا را بگو که ما جنگ میکنیم در راه الله، کشته میشیم ناکام نمیشیم. ما به هر صورت در قاموس اسلام قطعا میایه، پشتی سر آیت میایه، در قاموس اسلام قطعا شکست وجود نداره. یا شهید میشی یا غلبه حاصل میکنی. تو مجاهد امی گپا را بزن، باز بعد از او جنگ بیبی که دنیای کفر به انواع وسایل آمده باشه، میتونه که کامیاب شوه یا نشوه. کامیابی میدان جنگ برده میتونه یا نمیتونه؟ پدرش نمیتونه. ایکم منکم 20 صابرون. ببینی یک نیروی نمیست. الله میگه اگر باشه از یا 20 صابرون، از امی مسلمانایی که واقعی مسلمان است، یقینا درس و تعلیم پیغمبر فرا گرفته، حقیقت دین آشنا شده، میدانه. اگر باشه 20 نفر، شرطش است که صابرون، صبر کننده باشه. اینجا صبر از چند صفت جور میشه؟ جسمش خب سالم و قوی برجسته باشه، دلاور باشه، ایمانی راسخ داشته باشه. چرا که صبر و مقاومت تا که عقیده و انگیزه نباشه حاصل شده نمیتونه. دل در پرپرک میشه. دل وقتی مقاومت و اطمینان پیدا میکنه که ایمانی واقعی در قلب جا گرفته باشه، بعد از او باز تو بالکل ثابت قدم هستی. یغلبو 200، غالب می سر 200 نفر، یک نفر در مقابل 10 نفر. و یکم منکم 100، اگر باشه از زمین مسلمانایی که صابر است 100 نفر باشه، یغلبو 1000، غالب می بالای 1000 نفر. من الذین کفروا، از او جمله کسانی که کافر هستند. علتش چیست که یک نفر در مقابل 10 نفر؟ قرآن در یک نکته اشاره میکنه، بانهم قوم لا یفقهون، به خاطری که یک قومی است که یا نمیدانه مزایا و عزت و عظمتی که در جهاد هستند. نمیدانه. چرا نمیدانه؟ به خاطری که وا کدام برنامه صحیح نداره. از امو خاطر است. فرق است بین لشکر مسلمان و لشکر کفر. لشکر مسلمان جهادش هدف داره. هدفش چیست؟ حاکم ساختن نظام الله در سرزمین الله، مزاحمه، ظالمه، شرک، این از بین بردن. این هدفش است. برای چی کدام هدف دیگه داره؟ نه. پاچایی بگیرن؟ نه. معدنا را بگیرن؟ نه. نفت در زیر تسلط خود بیارن؟ نه. مراکز تجارتی را در زیر تسلط خود بیارن؟ نه. دیکتاتوری خود ثابت کنن؟ نه. مال مردم تلف کنن؟ نه. ویرانی کنن، خانه را در بده، ملکا و کشتار را از بین ببرن؟ نه. این کارا را نداره. یا فقط امن در جهان، حکومت الله را در سرزمین الله میخواه. خب وقتی که جهاد به این مقصد باشه چی برش حاصل میشه؟ یا واقعا مجاهد غازی میشه یا است که شهید میشه. یا حرکت خود، محنت خود، زحمت خود درک در حقیقتشه. از همون خاطر به نیروی مطمئن حرکت میکنه علیه دشمن. اما دشمن نمیفهمه برای چی جنگ میکنم. امریکای آمده، ناتو آمده، پس رفته کلی امی افرادشون دیوانه شده. چرا؟
اونجا برشان یک چیز گفته میشد، اینجا می آمد دیگه چیز. اونجا می گفت که اره تروریست است، اینجا می آمد که غریب ترین ریش سفید که در راه رفتن میتونه او را شهید کرده، مظلوم ترین سیاست را شهید کرده، مظلوم ترین طفل شهید کرده. یک دم در ذهنشان پیدا میشه که ما کدام طرف روان شدیم، چی میکنیم؟ کشته میشه. عامل شکست دنیای کفر ابیست، انگیزه نداره، هدف مبارزه خود نمیفهمه. نوعی بدبختا این استعمار یک کمی هوشیار شد، برای لشکر خودی نیرو را داد که علی تروریست، جنگ علیه تروریست است. تروریست کیست؟ یک کسی تروریست کیست که وحشت میندازه در دنیا. در دنیا وحشت کسی میندازه که وحشت انداخته میتونه. او کیست؟ امریکا. تروریست اولی است، دنیا را در وحشت انداخته. تروریست خب معنیش میسته. خیر چرا؟ اونمسته که لشکر سراسیمه میشه، میفهمه که ما چرا جنگ کنیم. امیال فعلا بره امی لشکر ناتو را از نصف فوجش پرسان کنه که چرا جنگ میکنه، نمیفهمه، رد میکنه. پس رفتن کتابا نوشته کرده، حقیقت حال خود بیان کرده که در کجا رسیدیم، چرا جنگ میکنیم. در می روزا خودی رادیو آزادی اعلان کرد، آمارگیری که در امریکا اول در 70% مردم شایق جنگ بودو، گفت جنگ ادامه پیدا بکنه، حالی 20% کس باقی نمانده. چرا؟ که حقیقت درک میکنه که ما چرا جنگ میکنیم، چرا اینجا آمدیم. قرآن همین موضوع را میگه. لشکر کفر نمیفهمه هدف جهاد خدا، از او خاطر زمانی که یک کمی فشار سرش میاد باز میدان جنگ اعلام میکنه، فرار میکنه. چرا؟ به خاطر که هدف نداره. الان خفف الله میگه آلی ما، یعنی پس از اینکه کفر آلی الله متعال میگه پس از اینکه ما حالات ضعف شما را مشاهده کردیم، الله میگه دیدیم عملا در میدان که شما ضعیف شده، ما واره مسلمان ها را. یکی صحابه بود. الان خفف الله، آلی الله سبک کرد عنکم، از شما مسئولیتتان، مکلفیتتان، و علم معلوم کردن نفیکم ضعفا، که در بین شما ضعف پیدا شده، کم همتی پیدا شده، سستی پیدا شده. چرا کم همتی و سستی پیدا میشه؟ وجهش براتون میگم. فیکم منکم مئتون، اگر باشه از شما 100 نفر، صابرتون، خب مستحکم پایدار صبر کننده، یغلبو غالب میه، مئتین بالای 200 نفر. و یکم منکم الف، اگر از شما 1000 باشه، یغلبو الفین، غالب سری 2000 کافر میه، باذن الله، به حکم الله، به فرمان الله. والله مع الصابرین، الله امرای صبر کننده هاست. امو رقم که لایق شان الله است، امو رقم معیت داره. آل شما الله معلوم کرد که در شما ضعف است، کم همتی زیاد شده. یک حدیث میه پیغمبر علیه الصلاة والسلام میفرمه یوشکو ان تداعی علیکم الامم، قریب است که امتها سرتان همیطور جمعوری شود. مثل که چی؟ یک کسی سر دسترخوان جمع میشه برای خوردن نان. در خوردن نان دسترخوان اگر کسی نجاری میکنه، کسی اونجا نوشته میکنه، کسی اونجا کاری دیگه میکنه، که دسترخوان اوار شد صدا میشه بیایی که نان تیار است، از هر طرف میآید. پیغمبر علیه السلام تشمیع میده روزی میآید مسلمانا که از هر گوشه و کنار کفار سرتان جمع شود. و امی سخن راستی صادقی رسول الله صلی الله علیه و سلم مکمل این ما و شما با چشمی سر مشاهده کردیم. از کل دنیا کفار جمع نشده، در افغانستان نامد. اینمی قسم کفار سرتان جمع میشه. صحابه میگه که یا رسول الله ما در وقت کم میباشیم که کفاری طور سر ما جمع میشه. پیغمبر علیه السلام میگه نه، شما زیاد میباشی. انکم لکثیرون ولکن غصاء کغصاء السیل. مثل سری زکی سری چی است؟ قفی سری سیل که بیا سری آب، اونو رقم میباشی. چرا؟ اون رقم میباشیم. پیغمبر علیه السلام خود تشریح میکنه، میگه دو چیز سبب شکست شماست، یکی کراهیت الموت و دیگه محبت دنیا. حب الدنیا و کراهیت الموت، محبت دنیا و بد دانستن مرگ. مرگ آدم وقت میترسه که کارای غلط کرده، چیزی تئوری نداری در آینده خود، از خاطر از مرگ میترسی. مثل ما واری نه چیزی داریم که قطع خود بگیریم، همینطور واقعا روی سرخ برویم که بله اینی طاعت و عبادت الله پیش ما است. و محبت دنیای ما در کجا رسیده؟ راستتان نبگید. مردم نه دختری خدا ما، نه زنی خدا، نه ایمانی خدا، نه قومی خدا، هیچ چیزه، نه دینی خدا لحاظ کرد، صرف به خاطر دلار، صرف به خاطر مال.
دوستی جیگری را با کفار داره، جاسوسی کفار میکنه، خدمت کفار میکنه، به خاطر محبت دنیا. از او خاطر در این وقت کفار سر ما غلبه میکنه، سر ما جمع میشه. این پیغمبر وقت خبر داده. صحابه اینطور نبودن. از او خاطر یک نفرشان اگر از 10 نفر میگریخت، او آدم گناهگار بود. او آدم گناهگار بود، گناه کبیره را سخت‌ترین گناه را انجام داده بود. اما امروز همت ما و شما یک در مقابل دوست. حالی اگر ما فرار بکنیم یک در مقابل دو، گناهگار بشیم. چرا؟ به خاطر که همت از دست دادیم. همت ما چیست؟ از مرگ ترس داریم. آدم که از مرگ نترسه، یک نفر مقابل یک لشکر بزرگ میکنه. چرا؟ میگه که مرگ در راه حق است. در اینجا برای ما واضح شد که اصلی گپ در کجا بوده. نفر همون نفر است، وسایل خو از او که حالی پیشرفته تر شده، باید حالی مقاومت خیلی قوی شود. لیکن نه، تنها وسایل ظاهری سبب کامیابی نیست. مهم در کامیابی و در غلبه وسایل معنوی است. او وسایل معنوی خیلی ضعیف شده. ایمان ما و صحابی، غیرت ما و صحابی، فهم ما و صحابی، هدف ما و صحابی با هم زمین و آسمان فرق داره. از او خاطر و یک در مقابل 10 میزد، ما یک در مقابل 2 باید بزنیم. اگر نزدیم باز دیگه نخواد خدا مؤمنان بگویی. ما کان لنبی یکون له اسرا، نیست مناسب برای پیغمبر علیه السلام که باشه برش اسیرا، حتی یثخن فی الارض، تا ای که خواب خونریزی کنه در روی زمین. تريدون، شما اراده داری عرض دنیا، اسباب ساز و سامان دنیا را. والله یرید الاخره، الله اراده داره آخرت. والله عزیز حکیم، الله زبردست ذات است، هر ارادش نافذ شدنی است. حکیم حکمت والاست. بعضی مواقع اینی طور حالت پیش میکنه برای امتحان شما، مال و منال زیاد میشه. واقعه بدر است. و شما را گفته بودم که در جنگ بدر کل کلانای قریش برآمده بود، کل کلانا. چرا؟ به خاطر که قافله تجارتی ابو سفیان مشتمل به مال کلشان بود، بلکه کل سرمایه ستون فقرات زندگیشان همی بود. از او خاطر با جوش و خروش کلگی برآمد. کسی که نمی آمد نفر سرش کرا میکرد. 70 نفر مردار شد، 70 دیگر اسیر کرده. پیغمبر علیه السلام بعد از اسارت مشوره کرد امروی صحابه کرام که ما امروی اسیرا چی بکنیم. تالی را حکم الله در مورد اسیرا نامده که قطع اسیرا چی معامله شود، آزاد شوند، کشته شوند، فدیه و عوض گرفته شوند، تبادله شود در مقابل یک مسلمان. کدامش؟ پیغمبر علیه السلام مشوره کرد. ابو بکر رضی الله عنه با یک تعداد کثیر از صحابه مشوره داد که یا رسول الله باید فدیه گرفته شود. چرا فدیه گرفته شود؟ یکی احتمال ازیر داره که در بین مردم اسیر مسلمان شود، امید ازی است. یک. دوم، ما خیلی سری انصار بوج هستیم، یک بار گرنگ هستیم، هیچ چیز نداریم مهاجرین. بعد از این مال از فدیه استفاده بکنیم که تکلیف از وام کمتر شود. دوم، حکومت اسلامی ما بنیه اقتصادیش خیلی ضعیف است، اسلحه و مواد جنگی هم نداریم. اگر این فدیه را بگیریم اینی اکمالات خود بکنیم. این نظری ابو بکر رضی الله عنه بود. در ظاهر واقعا خوب نظر است. نظری ابو بکر رضی الله عنه مقصدش دنیا طلبی نیست، مقصدش غمخوری دین است. در فکر عزیز که اسلام از کدام جهت خیلی قوت پیدا میکنه. عمر رضی الله عنه مشوره داد، گفت یا رسول الله بهترین موقع است، سردمدارای جنگ در دست ما آمده، در کنترل ما آمده. همون کسایی که جنگ در میده پلتیش میزنه، یار هر کس خودگیش قریبش در دست خودش بده که کلیش بزنه. ماشاءالله این ایمان. خودگیش در خودش بده، بیادر بده که کلیش کٹ کنه. این جنگ کفر اسلام است. جنگ هزینه است که ترحم شوه که بیادرم است، پدرم است. این گپا نیست. ابو عبیده ابن جراح پدری خدا نکشت، چند مرتبه خدا گیر کناره میکرد، پدر پشتش بود، آخر زد پدر در میدان. جنگ کفر اسلام است. پیغمبر علیه السلام چون که شان رحمتش بالا بود، فوق بود، کثیر بود، زیاد بود، شفقت زیاد داشت، رأی ابو بکر رضی الله عنه را انتخاب کرد و فرمود که اگر شما هر دو یک راه میدادید دیگه طرف نمیرفتم.
در رأی شما عمل میکردیم، اما شما هر دو رأیتان چی شد؟ مختلف شد. برای ابوبکر رضی الله عنه عمل شد، از اسیرا فدیه گرفتن شروع شد. الله تعالی آیت روان کرد، پیغمبر ملامت میکنه که یا رسول الله توی جنگای موقع اولین جنگ کفر اسلام است، ای تو ضربه باید یارا میزدی که دیگه در عمر سر بالا نمیکردن که ما در مقابل مسلمان ها می جنگیم. همینطور اگر میکرد راستی همونطور بود، دیگه در عمر صحابه از جنگ دیگه چی میشد؟ بیغم میشد. اما الله متعال در تقدیر همی قسم کرده بود. چرا؟ و به پیغمبر علیه السلام حتی تا این اندازه هم خبر داده شده بود از جانب الله که اگر فدیه را گرفتی 70 نفرتان شهید میشه، عوض میده در مقابل ازی. صحابه گفت بله ما شهادت خوب میخوایم دیگه، شهید شویم. از او خاطر انتخاب کرد. مال غنیمت در ملت های سابقه برای پیغمبران و امتیاش حلال نبود، تنها به پیغمبر علیه السلام حلال شده. آلی اسیرا که گرفته میشه کشته میشه، نه، او باز پشتی سر در سپاره 28 برای ما و شما بیاد. در اونجا الله باز فرمان داد که اونجا فاما منم بعد او فداء، اگر اسیر در دست شما میایه یا احسان کنه سرش همونطور آزاد کنه، یا ایسته که فدیه بگیره، یا ایسته که قتل کنه اگر خطر مواجه بود خیلی زیاد از دست از ناحیهش، یا ایسته که چی تبادله چی را بکنه، قتلش مسلمان بکنه. الله همینطور تجویز کرده بود چرا که به این امت این غنیمت چی شود. اما در اینجا الله متعال پیغمبر علیه السلام این حالت آورد. پیغمبر علیه السلام گفت اگر عذاب الله می آمد غیر از عمر رضی الله عنه، در یک روایت سعد ابن معاذ رضی الله عنه همین نظر داده بود، گفتم یا اردو نجات پیدا میکرد دیگه کلگی در عذاب الله چی میشد؟ میسوخت. خب از اینجا یک موضوع دیگر همیشه در ذهنتان باشه، قطعی مردم مناقشه بکنی. ابوبکر رضی الله عنه کدام شخص است میشناسی از نگاه عقیده؟ بعد از رسول الله افضل ترین امت کیست؟ ابوبکر رضی الله عنه است. در امت دیگه از او که افضل شخصیت دیگری نیست. اما خطا شده یعنی که گپش ثواب است، خطا شده. ابوبکر رضی الله عنه افضل ترین امت است، خطا شده. چرا؟ معصوم نیست. عصمت تنها صفت کیست؟ انبیا علیهم السلام. دیگه مردم خطا میشه. زمانی که ابوبکر رضی الله عنه خطا شود، احمد ابن حنبل، مالک، شافعی، ابو حنیفه رحمت الله علیهم یا خطا نمیشه؟ ها؟ خیر چرا ما قبول نداریم؟ مردم ما افغانستان عقیده داره امام ابو حنیفه رحمه الله او خطا میشه. از پیغمبر که بالا میتراشن شه، برای پرسان کنی از مردم عوام چی رقم عقیده داره، او را چی میکنی؟ مولوی آمده برای ما میگه علمای دیوبندم خطا میشه. ما گفتم تو بیا یک دفعه کتاب برات الدیوبندیه عقایدها، دیوبندیت اما عقاید که کتاب نوشته شده برات نشان بدم که بگویی وی توبه چرا این طوری عقیده داشت. این خو صراحتا قطعی آیت منافات داره، ضد آیت است، خطا نمیپذیره خطای کسی را. اما ابوبکر رضی الله خطا شده. الله متعال میگه تريدون عرض الدنیا، یا اراده دنیا را کرده بود؟ نه. ما پیش براتون گفته بودم که الله متعال شاگردای پیغمبر در این طور یک مستوا نگاه میکنه که ادناترین شمع یا بوی مادیات پرستیم بعد در ذهن از یا نباشه. امی قدر کل عمر فقط در تلاش آخرت، در طلب آخرت، در خدمت دین. امیجا در نظر ظاهر چی بود؟ بگوی دنیا طلبی بود یا نبود؟ الله امید طور میگه. این تنبیه میده به صحابه کرام که صحابه همت شما باید بسیار بالا باشه. این مادیات دنیا ضمنی و طبیعی است. من یقین دارم کدام عالمی که خدمت دین میکنه قصداً یادتان باشه که مادیات دنیا دنبالش میدوه. قطعی لغت میزنه که کار ندارم لیکن نمیمانه شه. این یاد داشته باشی. اگر خدمت دین الله را کردی، الله متعال ذهن صحابه کرام امی قسم ترمیم میکنه، تربیه میکنه که صحابه اصلی مقصد آخرت، دنیا خود به خود آمده نیست. راستی همونطور کردن، جهادا کردن، غنیمت ها فراوان شد یا نشد؟ غنیمت بود که جا نمیشد. از او خاطر الله میگه تريدون عرض الدنیا، نظری سطحی شما سری
اسباب دنیاست. والله یرید الاخره، الله اراده داره آخرت. به مغلوب چرا؟ به مغلوب شدن کفار و غالب آمدن مسلمانا. چرا؟ اگر این کار میکردی دیگه یا سر بالا نمیکرد. والله عزیزون، الله زبردست ذات است، هر ارادش نافذ شدنی است. میتونه کافر به مجردی یک حالت واره شکست بده، اما حکیم است، حکمت والاست. شما را هم یک امتحان میکنه که چی میکنه.